شعبه وزارت کارهای داخله در نویه شهر نو با عریضه مرد 38 ساله ساکن نویه ذکر گردیده مراجعت نموده است که 27 نوامبر سال 2021 شخصان نامعلوم با راه پنهانی وارد بوستانسرایش واقع در جماعت دهات شهر نو شده از آنجا یک عدد محرک آبکشی و دیگر مال و اشیاهای روزگار را دزدیده از جای حادثه غیب زدند. ضرری رسانیده شده 5600 سامانی را تشکیل می‌دهد. هنگام گذرانیدن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا، جوان 21 ساله ساکن همین ناحیه همچون گمانبر در صادر نمودن جنایت دزدی دستگیر کرده شد. از روی این حادثه تفتیشات ادامه دارد. هنگام گذرانیدن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا، مرد 39 ساله ساکن ناحیه باباجان غفورов با گمان صادر نمودن کردار قلابی دستگیر کرده شد. نامبرده ماه سپتامبر سال 2017 با راه فریب به باوری مرد 38 ساله ساکن ناحیه ذکر گردیده در آمده از او $10,000 آمریکایی گرفته تا حال برنگردانیده است. نسبت گمانبر شونده پرونده جنایتی با ماده 247 قسم 4 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز کرده شده تفتیشات ادامه دارد. مرکز مطبوعات ریاست وزارت کارهای داخلی دوشنبه خبر داد که شب 7 دکامبر راننده ماشین تمغه مرسدس بنز رقم دولتیش 1414 NN07 غفورов نورعلی حسینویچ سال تولدش 1988 استقامت کننده شهر دوشنبه کوچه راه نو که در حالت سرخوشی بلند قرار داشت هنگام حرکت در کوچه فردوسی از سمت کوچه قاسمov به سمت کوچه بوربد به سبب بلند بودن سرعت ماشین از عهده اداره واسطه نقلیات نبرآمده نخست با قسم قفای ماشین به دیوارچه بتونی بین راه برخورده سپس 4 پیادهگر را پخش کرده است. در نتیجه صدمه همه 4 پیادهگر که ساکنان پایتخت و اعضای یک عائله مرد 39 ساله با همسر 33 سالش و 2 نفر فرزندان خردسال 8 و 3 ساله بودند. جراحات گوناگون در نمود شکستن استخوان قسم‌های گوناگون بدن گرفته در بیمارخانه بستری کرده شدند. اما متاسفانه سنه 8 دکامبر بر اثر جراحات وزنین برداشتن یکی از آنها پدر خاندان عبدالخالقov جمشید در بیمارخانه به هلاکت رسید. خبر داد میلیسیای پایتخت تاجیکستان. راننده غفورov نورعلی در جای حادثه دستگیر کرده شد. نسبت به او طبق طلبات ماده 212 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کردند. راننده به حبس پیشکی گرفته شده تفتیش صدمه ادامه دارد. راننده برای ویران کردن قاعده‌های حرکت در راه از جانب راننده در حالت مستی قرار داشته که باعث مرگ انسان شده است همچون جزا از 5 تا 10 سال زندان تهدید می‌کند.